سلام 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 بچه ها. علیکم سلام. خوش آمده خوش سلام آمده. دوست، خوب هستی بخیر؟ علیکم السلام علیکم السلام گرگ افغانستان خوش آمده. چی گپا، چی حالا، چی قربانت احوالا، خوب جان هستی؟ مانت جور بخیر تشکر سلامتی. بابا شرف ولف وای دبلیو بچه ها قربانتان و شما پسان باز میبینیم. من دقیقه لالای متنا گپ میزنم که شرم جسیز. قربانت بچه ها میبینیم پسان تر میبینیم انشالله خدا رتون. خوبه بشرم قصه کو چی گپ هستک. خیر قرآن دارم زال گپ نی ارزندم خبر گپا شکر خیرتی سلامتی تشکر فردینه بابا چالش داده بودیم میگم خم درون. احمد یا گپا گوی خیر ویدیو گکت امروز دیدم بابا درباره ما جور کرده بودی نال بگو سم سری از بازی بگو من رو بگو میایم داخل گیم بگو که مشکل دارم که گام بزنم غم دارم من اینوایتت میکنم حاجت ویدیو جور کردن نیست ناق وقت سرش ضایع میکنین تو اینوایتت میکنم بچه‌ها رو میگم که شرم جانم شو گیم بزنیم یا کار داریم یا کارم گپ سخن استک که سم سی قصه کنیم با خودت. نه اتو خود داستان از این قرار بود که از من یاد کی میتونه دختر خانم الان کریگن بوده که دختر از لندن زندگی میکنه آها و خوب سیر خود گفتش یک دوستانه چالنجی زده بودی. آها بعد شما یک سنایپر زده بودین یک ایار زده بودین درست است؟ ایار او برده بود ایار تو برده بود سنایپر او برده بود درست است؟ آها باز بعد خودت گرفته بودی او چی زده امی ایار را برده بودیش بودو در چینل دوم ادریس افشار انداخته بودی. خب تو چی میفهمی که چینل از ماست؟ خب آره چیزی برام بچه‌ها گفتن میگن اون از ادریس هست چون اینا زمانی که امی لایف تو که داخل چینل پخش میشه نفر دوم که یک کار خود از ویدیو استفاده کنه کپی رایت میخوره نه کی کپی رایت میتشه؟ خودت. خب ما در داخل لایف 50 دفعه بچه‌ها نگفتیم که من کپی رایت نمیتونم کسا. خیلی بشیر کی میره خیلی چرا یک کپی رایت زدی براش که موقع یک کپی رایت دیگه میخواد چینلش هم میبرداشت. بشیرکی او ویدیوش کدام ویدیوش کپی رایت خورده او ویدیوش که از گیم پلی ما دو کپی رایت خورد و پاک شده. اون ویدیو نه دقیقه بشیرکی یک دانه ویدیو از ما گرفته بود از داخل چینلم از گیم پلی که او را با سرش ویدیو جور کرده بود گپ سخن انداخته بود داخل چینل خود. او ویدیوش پاک شده یا نوز است داخل چینلش؟ نه پاک شده. اگه برات بازش کردم باز ما تو یادت چند وقت پیش که بشیرکی یک کس است که یک سه دفعه کارش گیم هم زده مرد ولی اون وقت برش اول برای اون باشی که ادریس کپی رایت نزده باز بعد یک چند روز دیگه باز زنگ گفت ادریس برام کپی رایت زد ویدیوش چی شد ویدیوش بخواد داشته شد از چینل صبر سایکو یعنی در لایف سایکو اگر لایف سایداری سایکو بود این قسمت سایکو این چنل بشیر جان است و اثبات هکر بودن ادریس شریفی که ویدیو رو باز من 45 دقیقه دیگه برای ویدیو جور کردم جواب شده. ببین این ویدیوست که از گیم پلی ما مونده داخلش و این ویدیو رو مثلا من داخل چنلم پلی میکنم بدون کلام ترس از کپی رایت بده بگو برو کپی رایت بده اگه میتونی. سایکو این چنلش از گیم پلی ما مونده بود کل چیزی که باز من تشریح کردم برش موندم. این ویدیوی ماست که ویدیو گیم پلی ما داخلش است. این ویدیو داخل چنلش است هیچ کس پاک کردن نتونسته و هیچ کس حق پاک کردنش نداره بشیر جان و خودت شرام قنص کن براتون درباره کپی رایت یک چیز بگم. سکشن کپی رایت داخل یوتیوب است که یک کس اگه ویدیو تو پلی میکنه بجز خواندن اگه باشه هر چیزی که باشه درباره ویدیو تو گپ میزنه سر ویدیو تو قسم میکنه گپ میزنه یک مشکلش میگیره مثلا گیرات میگیره یک چیز میگیره مثلا ویدیو تو پلی میکنه یک سخنرانی میکنه در کامera بغل خود است ویدیو هر کسی که باشه از بابه کسان باشه دوباره گپ میزنه این هم سه استفاده قانونی از اون ویدیو است که هیچ کس حق نداره کپی رایت بده. و بشیر جان یک دانه ویدیو مونده بود از تیم کیمنشان از مرداد و گپ سخن یا گیم پلی از وار اسپکتیت کرده بود. گیم پلی از وار نه داخل یوتیوب بود در جای گفته بود که یاکر هستن اونو ویدیو از او از طرف یوتیوب کپی رایت استرایک خورده به خاطر از اینه که کسی رو کپی رایت داده و به خاطر از این از داخل یوتیوب برداشته شد به خاطر که کل مردم رو رفته بودن من ریپورت کرده بودن به خاطر که داخل کامنت های صاف پاک داو زده بود دیگه به او خاطر اونو ویدیوش داخل یوتیوب پاک شده. ویدیویی که از ما داخل چینل خود مونده و ویدیو را من کپی رایت دادم و نه حق قضیه دارم که کپی رایت بدم چرا که ما او سمسی قانونی استفاده کرده ویدیو ما پلی کرده بارش گپ زده نه مرا داو زده نه کدام چیز خراب گفته نه کدام چیز بعد نشون داده. او ویدیوش داخل چینل است او ویدیو از ما است مور کپی رایت دادن نمیتونم و اگر چیزایی که داخل چینل ما است ویدیو و گپ سخن یا اشکاستک ما کل بچه‌ها همیشه داخل لایف گفتیم
هر کسی که استفاده میکنه هم صحیح کدام مشکل ما کدیش ندارم برای استفاده کنه. من کپی رایت میتونم چرا که ویدیوهای تی دی ام گبس خانم خودم پست نمیکنم، نه به خاطر نمی پست نمیکنم که اگه پست کنم مثلا صبح یک اندیوالو میخزه ولا میگه مرا بردی پیش کول بچا مثلا گفتی نه میره بردم ویدیو رو پست کردی. و ادریس افشار نال برات بگم کی صبر خودت کی گفته که ادریس افشار مستم؟ ادری جان داخل چت هستی بابا؟ اگه داخل چت یک ساله تو بکش. سیکو ما برات نشان دادم بیا بابا سیکو. خب لایف ساید داری نه؟ بله لایف ساید دارم. اینی چینل که هست چینل ادریس افشار سیکو چینل ادریس افشار و در سر اینستاگرامش که دی قسمت سمت راست کلیک کنی بر تو اینستاگرامش میاره، سر تلگرامش دیدیم سابسکرایب باشه، سر تلگرامش کلیک کنی بر تو تلگرامش آواز میکنه، اینستاگرامش به یک نام دیگه است برو سرش کلیک کن کدیش گپ بزن برش پیام بده لاله قند اون ویدیو را. باز امروز بر ما رامین جان یکی از بچه افغان گیمر مسیج کرد، خودش بر ما گفت که این ویدیو مشکل داره، من خبر نداشتم. اگه او ویدیو خراب بود یا مشکل نبود در قدم اول خودت باید لاله قند میخستی میرفتی در چنل ادریس افشار در اینستاگرامش برش پیام میکردی که جیگر این ویدیوت مرا خوشم نامد، این ویدیو پاک و از خیر سرتون. مو آدم خوب بچه است، من میشناسم میشه که این ویدیو تا پاک میکرد. کنتری از رسه که من در امارات هستم، کنتری از که است ترکیه است، لوکیشن ترکی نوشته است قسمت سمت چپش سه که در بخش اباوت کلیک کن دیگه در پولی ازو برش مسیج میکردی میگفتی این رو پاک کن، این ویدیو رو میگرفت و برای تو پاک میکرد. و در پولی ازو این ویدیو رو که امروز انداخته بود که ویدیو رو باز پاکت کردی تیمت اول کوریگن تیمت خودت نبود و کردی شیرشون کرد از اینجاست فکر کنم خود ازو برات مسیج کرده بود که میفهمید که تو یک ذره قلندر هستی می ویدیو جور میکنی اومده که مثلا این ویدیو رو پاک و گپ سخن که خودت اموان کردن کوریگن سیکو بابا جان سیکو نال میگه گپ دیگه رو برات بگم. خب او ویدیو اگه کدام مشکل داشت اولش بر ازو مسیج میکردی بازی آدم اگه ویدیو رو پاک نمیکرد بیاز میومدی بر من مسیج میکردی که ادریس جان این ویدیو رو بدون اجازه تو این نفر انداخته میره لطفا پاک کن. ما باز خودم به خاطر نیروی انسانیت میگرفتم این آدم مسیج میکردم اون ویدیو رو که پست کرده بود ویدیوش برش پاک میکردم میگفتم بیا در این ویدیو تا یا پاک یا کپی رایت میتونم چرا که من ویدیو خودم از کپی رایت دادم میتونم میگم از این ویدیو نه خبر بودم که پست کرده نیست که کانال چه سابسکرایب نکردم تا بالا ندیدیم که ویدیو رو پست کرده بوده. و در پولی از باز رامین جان که مسیج کرد که گپ زد من دیگه کی خودم در اینستاگرام اینمی اندیوال ما مسیج کردم می سر اینستاگرامش کلیک کردم برش پیام کردم که بیا در اینمی ویدیو رو تو پست کردی نمیره بچه‌ها رو خوش آمد میره از خیر سر دلیت کو بازی آدم خیلی خوب بچه است گرفت عکسای کو تق کرد و ویدیو رو گرفت پس پاک کرد و ویدیو داخل چنلش دیگه نیست. واسه خودت یک دانه ویدیو امروز جور کردی داخل ویدیو تا اومدی دیگه د پولی ازو که گفتی که یک 4 دانه گپ سخن آمدی که ما مثلا انتو میکنم این ویدیو رو گرفته چنل دیگه خود پست کرده و تو شده و در پولی ازو دیگه تیمیتایت هم کردید است یک 4 گپ مو میزنن. ما بر خودت یک گپ بگم چالش کی به کی میته نمیره برای ما بگو لای قد چالش یک چیزی از چالش در دنیا نرمال است دو دانه بیادران میتونن یکی بعد دیگه صحیح. من ویدیو تا دیدم مثلا فردین جان چالش دادی خب انال تو به یک نفر که چالش میتی اون نفر اجازه داره که چالش تو قبول کنه یا رد کنه نه یعنی میتونه خودش انتخاب کنه بگم چالش میزنم یا نمیزنم. اگه کس چالش زد خانه شبات میزنه، اگه کس چالش نزد چی بهمون است که نفر ترسیده نه دیگه چیز نرمال است یعنی چالش خواست قبول میکنه اگه نخواستم قبول نمیکنه رد میکنه. آفرین اگه خواست قبول میکنه اگه نخواست بیادر یا چالش نمیزنم یا وقت ندارم یا نمیخوایم چالش بزنم یا مقصد اون موصلش ندارم چالش نمیزنم یا یک کس چالش نمیزنه بهمون نیست که نفر میترسه گپ سخن. ما وقت سر دیگه چیزش نه مثلا خودت سر فردین چالش موندی گفتی که مثلا کل طرفداراش می داخل کامنت بر تو داو میزنه فکر کنم همین قضیه بود نه مثلا میومدن که خودت نوب است یا فردین خوب است گپ سخنم تو بود نه بله امیرم. خب الان ما برات گپ بگم بابا ما یک دانه ویدیو پست میکنم داخل زیر کامنت های کل گیمی مثلا مرا داو میزنه که ادریس تو راست مثلا گرگ افغانستان بهترین پلیر است. خب دی معلومات کی است معلومات مستم خودت است یا مردم است که داو میزنه معلومات مردم خواهد مردم است. آفرین معلومات مردم است تکنیم معلومات مردم است چرا که مسئولیت گپای مردم نه دارم نه خودت داری. هر کس یک نفر جداگانه است. اگه اون نفر داو میزنه از طرف خود داو میزنه نه مربوط ما میشه نه مربوط فردین مربوط هیچ کس نمیشه. فردین جان چند تا ویدیو سر شور کردی مثلا خود فردین هم ویدیو رو دید و د پولی زو مثلا چالش من شوانه کردی بچه خیلی زیاد میزنم هر شو شاید خودت ببینی شهرام قنسای که
داخل استریم بچه هاست که دیگه گپ سخن است، میان هر شب یک دوستانه گپ سخن چالش میزنیم و هر کس را که مثلا من میبرم یا میبازم، باز لالای مدیر افشار کلیپاش مثلا میگه در چنل خود پست میکنه، به خاطر که بچه رو به خدا که عکس شدیده باشم، به خاطر که از کلیپای دیدیم خودم استفاده نمیکنم. از این یک ویدیو گفتم اگه یک $10 $20 هم برش میرسه، خانم آدم مسافر است، اون چیز می کلیپای استفاده میکنه، برای خود میگیره و یعنی یک خرچ مرچ خودش اگه برای اونمو برای ما هیچ کدام مشکل نیست. من به خاطر کپی رایت نمیزنم، چون که دیگه کلیپای رو کلش کپی رایت زده میتونه که چنلش بسته شه و گپ سخن خب من هیچ غرض ندارم، یعنی از طرف بالکل برش اجازه دادیم و او ویدیو رو که انداخته در قدم اول چینل از من است. لالای قند خودت باید کم که تحقیق میکردید او بار بعد از او باز میامدی ویدیو رو مثلا سر ما جور میکردی و در پالی از او مثلا خودت مرام هکر میگی، فردینم هکر میگی، به کدام دلیل؟ والا دلیلش اینه که مثلا همین چیزی که بالاخره بشیر حکیمی درباره شماری دون ویدیو درست کرد که مثلا نفر ندیده و از داخل کشتی چاپ کردن چیزا مگه امکان داره داخل پابجی یا با خب با جواب از یک دونه ویدیو 45 دقیقه جور کردم، کل چیزای رو برش گفتم، ویدیو مرا ندیدی؟ نه والا تا بالا ندیدیم ویدیو داخل چینل یک دونه ویدیو جور کردیم، ویدیو که از 45 دقیقه مکمل است، ما کل چیزی رو که اون نفر تشریح کرده بود کلش برش نشان دادیم، کل چیزایش پاک صفا برش تشریح کردیم که اینی دلیل است، اینی قسمت نه تو است، اینی قسمت نه تو است، اینی قسمت نه تو است. یعنی دیگه به نظر تو داخل کامپیوتر که ما بازی میکنم ما چه قسم هک داشته باشم که ما هستم؟ یعنی یک چیزی که خودت فکر میکنی لو بود نفر خو ویدیو جور کرده، اگه ما داشته باشم چه قسم هک داشته باشم؟ ما خودم اینا تا سیزن 4 است ما بازی میکنم، سیزن 4 است ما پابجی بازی میکنم. یعنی ما تا بالا خودم نه هک از نزدیک دیدم و نه استفاده کردم و از سیزن 4 تا بالا من هیچ کدام وقت اگر من سنایپر رو میزنم مثلا یارم ما چیز موقع است، ولی من تا بالا هیچ کدام وقت نشده که من داخل یعنی داخل موتر یا مثلا داخل کشتی یا دقات اسموک یا دقات درخت دقات جنگل و نیمه مستقیم یک شات نفر کنه یک تام نه دو تام نه بارها ولی من یعنی دیدگی چیزی که مثلا من خب از خود صحیح از خودت نخورده، قبول است از خودت نخورده. مثلا در بین گیم استک مثلا این قبول داری که مثلا هر کس نظر به توان خود بازی میکنه، اگه خود دایپد هستی نظر به توان داخل آیپد، اگه من کامپیوتر هستم نظر به اون بازیم داخل کامپیوتر. یعنی مثلا من تو رو به خود مقایسه نمیکنم که یا تو است یا تو است، یا مثلا تو خود کلمه مقایسه نمیکنی، چرا که هر کس نظر به توان خود بازی میکنه. اگه کار مثلا امکان داره تو کده بتونی اون کارو کده نتونم، باز این به این مناسبه که اون کارش امکان نداره و در پولی از خیر چات خوبان خوب اینه شهر مخنمه برات میگم امی ار شما لایف ام داخل استریم و گپ سخن مثلا 400 500 600 کل استریم هم داخل چینلم ثبت است، کلش مکمل از الف تا یا و در پولی از روزانه ویدیو میمونم. ما انمی کل بچه‌ای که یوتیوبر هستن چینل دارن گپ سخن هستن کلش از یک سر گفتم برین ویدیوهای مسای کنین، لایف ها رسای کنین، از روی ویدیوها و لایف های یک جای مشکوک را پیدا کنین، اونو رو ویدیو جور کنین بیای برای من نشان بده که دیدین قسمت تو هک کردی و دیدین تا کار کردی. این که یک نفر میه مثلا برات بگم یک نفر مثلا گفتم از روی ویدیوها میبینید بیاین برای من یک چیز نشان بده که نظر به این دلیل تو هکر رسیده پولی ازو حال صحیح است. من براتون بگم یک کالای دیگه مثلا یک بچه است مثلا کالای دخترانه میپوشه، بچه‌ها یک بچه است کالای دخترانه میپوشه 24 ساعت کالای دخترانه پوشه آرایش میکنه تا بالا و سو میره. خب اون نفر نمی کار کرد یا هر کار دیگه که بود اونمو کار کرد. حالا ما مثلا یک بچه هستم ما هم جان داره اونمو دست اونمو پای، اون نفر اونمو کار کرد و یک نفر مثلا میتونه که بیای بگه ادریس نه تام دست داری پای داری اونمو قسم یک آدم هستی تا اونمو تو کارا رو میکنی، یعنی کار سرمت اومد کرده میتونه نمیتونه نه چرا که صحیح اونمو کار امکان داره یک نفر میکنه مگر هی که من میکنم او رو به ثبوت برسونیم. براتون گفتم نه دیگه کل ویدیوام گپ سخن ماست و درباره چالش بابا ما چالش خودت که فردیدم در قضیهش بودم ما دیدم گپ سخن و فردین جان به خاطر چالش خودت قبول نکرد چرا که بعد از اینکه ویدیوی بشیر جان برآمد که چه متر است فردین هکر است گپ سخن ما که خودم که فردین جان تماس بودم اون فردین قن خودش آمد گفت بابا گفت اگه نال اگه من چالش دیم گفت اگه مثلا بابا برامشانه خونه میگه کلیگی میگه هکر بودی مرزت کدی هک برد با گفت اگه مرا ببرن خواهم ده جنجال. با اونمو خاطر بهترین راه مصلحت آمیزشونمو بوده که یعنی
گفت خیر ایره میمانیم قضیه رو به کدام وقت دیگه. و انال خودت من نمیفهم چالش خود کردی فردین جان بود، طرفدارای فردین مثلا خودت چالش داده بودن و داو میزن گپ سخن. انال من نمیفهم خودت مرا چرا مثلا چالش میدی؟ ما چی کردیم؟ خب اول درباره فردین میخوایم بگیم. سایز فردین زمانی که چالش اول آمد قبول کرد، درست است، پیش رو قدر مردم تقریبا همون ویدیویی که بچی انداخت چینل یوتیوب خود بچی مخاطی همین فردین بود. تقریبا 85 و 90 هزار نفر داخل چینل خودش دیدن. تقریبا 150 هزار نفر در فیسبوک ما دیگه شمیتین دی فیسبوک ما رسید. 160 هزار نفر داخل فیسبوک دیگه خیلی اما نفر کل از افغان است، درست است، خود آمریکایی نیست که بیار کنه. کلش این فارسی زبان است یا ایرانی چه افغانی است. یعنی هر کس که حتما میاد در کامنت اینا که لایو کنم یا مثلا ویدیو پست کنم فقط دو هیچ کدام چیز دیگه نیست، فقط چالش چی کردی باز او حداقل فردی اینا که میتونست که بگرد یک استوری بونه داخل نمی اینستاگرام خود یا مثلا یک پست کنه یک ویدیو شروع کنه بالاخره یا یک لایو خود بگه که مثلا به این دلیل من تقدیم آدم نمیخوام چالش مثلا او اینا نیم در دور نیم دوسیا که قرار است فعلا کرده ای از فردین. نه خب فردین جسه که بابا ما شهرام قد مثلا خودت خوب باش هستی مثلا در فیسبوک هم ماشاءالله، یعنی از ما که زیادتر طرفدار دیم فیسبوک هم دیدم و در پولیازو این تازه که در یوتیوب مثلا فعالیت شروع کردی. من نمیفهم یعنی شاید در فیسبوک هم فعلا داشته باشی. در فیسبوک به نظر به خیلی زیاد یعنی چنلت کلان هم است و مردم زیادتر بشناسید. یعنی ما برات گپ بگم بابا مثلا یک نفر یک کار را میکنم، مثلا میگم من بهترین پلیر هستم یا خیلی خوب بازی میکنم یا پرو پلیر هستم یا اوتر هستم باز یک نفر دیگه میگه حالا خودت قدر زدنی میگی من میگیرم چالش میتم بیا مرا دیگه از اسی زدنی استی. ما در کدام ویدیو کدام وقت در کدام جای گفتیم که من خیلی خوب بازی میکنم یا بهترین پلیر هستم یا من قلندر هستم یا مثلا زدنی کل شهر هستم؟ نه گفتم نریدی. وقتی که ما داخل استریم همیشه میایم کل بچه‌ها رو میگم که مثلا بیادرای استریم ما استریم دوستانه است، مثلا به حساب ساتری سرگرمی گیم میزنیم و نظر به توان خود یعنی گیم پلی خود براتون نشان میدم که مساعد شما تیر شوی چند خنده و مزاح کنیم. مثلا استریم کسی که استریم فامیلی است، تیمت هم یکی هزاره ازبک پشتون تاجک یعنی از هر قوم داخل تیم ما بچه‌ها هستن، مثلا دخترها هستن که یکی دیگه بازی میکنیم گیم بخاطر یک سرگرمی یک ساتری. و ما هیچ وقت دیگه نامدیم که بگم والا ما بهترین پلیر افغانستان هستم، ما خیلی خوب بازی میکنم، ما ترستم مثلا ما خیلی مقبول اسنایپ میزنم از کلگی کده. اگر میگن بچه‌ها مثلا اسنایپر رو ببینن خودمند موبایل هستن یا موبایلشون لگ داره یا پینگشون بالا است، مثلا یک نشانه میگیرن صحیح زدن نمیتونن، ما که میزنم فکر میکنم خیمه خیلی مقبول بازی میکنم. مگر ما خودم هیچ وقت ادعای زیر نکردم که مثلا خیلی از کلی کده لوکس بازی میکنم. گپ سخن وقتی که ما ادعا نمیکنم که بهترین پلیر افغانستان هستم از کلی کده خوب بازی میکنم، انا من نمیفهم خیلی جای برای چالش چی میمونه. تو مثلا من خودم مثلا که میگم من یک ربات هستم یک نوب هستم، تو خودت که امروز 70000 مثلا فالوور داخل فیسبوک که خود زدنی رو میگیری که من گرگ افغانستان هستم باستی می خودت یک دم ربات چالش بیتی تو روله نمیدی قبول کردنی است. ایده سایکو اصلا دلیل چالش دادن ما برای خودت چی بود؟ دلیل چالش دادن ما برای خودت این بود که اونم دختر خانم ما اول نمیفهمیدم. من فکر می‌کردم این چینل شاید از خود باشه، مثل فردین دادن چینل باشه، یک چینلش هر شد یالا را قنشون رو چینلش کنم چینل دوم خودم حساب چینل دوم خودم استفاده میکنم. من فکر کردم گفتم شاید این چینل از خودت باشه. چیزی برای من گفتن تقریبا 20 نفر برای من پیام دادن و ویدیو رو برای من روان کردن. سایکو همون دختر خانم یعنی منم در لابی است نمیتونم بر دعوتش کنم. اون دختر خانم دیگه آمد صبحی آمد تقریبا 3 ماه ما تو گیم میزنم تا چیکار این بروز یک نفر چند هستن. بعد دختر نه بابا من میفهمم سایکو خب من میفهمم ما حالت خودت هم درک میکنم مگر من رایش برات نشون میدم. بابا شاید زیادتر بچه‌ها باشن که نمی راه را نفهمن. بچه‌ها یک رای علم تو کارا رای مصلحت آمیزش نمیست. وقتی که یک مشکل پیش میشه آدم دو بار اول معلومات میکنه، خوب معلومات خود که پخته کرد یک روز مثلا فکر میکنم مثلا اون ویدیو از طرف ادریس افشار دیشب پست شد بود 24 ساعت مثلا خودت وقت داشتی که دوباره فکر میکردی هیچ امروز ویدیو رو جور میکردی سبب ویدیو رو جور میکردی برمی‌بینی بعد از اینکه خوب معلومات پخته میکردی کنمو چه قضیه است چی قرار است. مثلا تو فکر میکنی خیلی که آسمان دو دونه هفته است، تو میای دوباره یک دونه ویدیو جور میکنی که ولاد آسمان دو دونه هفته است. اگه مثلا اینی آدم گفته دو دونه هفته است چرا آسمان دو تا هفته و چرا یک دونه است؟ نه خب معلوم دار است آدم مثلا عاقلانه میره تحقیقات میکنیم یک تا هفته است دو تا هفته است بعد دوباره یک ویدیو جور میکنه یک چیز میگه و خودت
فکر کردی مثلا مطمئنم نیست خودت فکر کردی کنم چنل از ماست بازم سر ما ویدیو جور کردی یک چهار تا داوم زدی که بچه مای فیلم ریش برو دیگه سخن که در روی ماست کو چطور فلان یعنی یک چیز رو تو فکر کردی یعنی تو قیاس کردی و دوی برام یک دونه ویدیو جور کردی کل معلومات ما رو کشید یک چهار تا داوم در پالیش زدی نه ادریس جان خود که داستان از چه بود مثلا این گیم است این گیم معلوم نمیشه کی میزنه کی میخوره کی میبره یک بازی است ولی مثلا ما از خود تا مثلا ویدیو داریم مثلا اکبر اندیس همه چیز یا خود باشه سایکو یک شهرام میخواد یک گپ سایکو یک گپ بگم بیادری سایکو خب اگر ما داخل گیم از مردن از باختن از چیزا میترسیدم ما داخل یوتیوب نمیامدم و بعد از اینکه داخل یوتیوب اومدم اگر ما از چالش دادن از چالش زدن از این گپ سخنا میترسیدم ما روم جور نمیکردم و اگر مثلا از این گپا ما میترسیدم مثلا داخل چتاب بچه‌ها میگه $20 دونیت میکنه میگه میخوام یک تیدیم که چالش بزنم و رزوری که قبول میکنم بیا میگم بابا تیدیم چالش یا میبرم یا میبری صحیح نه انال صحیح تو بر من میگی اکبر اندیس مثلا کل اسکوادتان زده کل ما زده ما برات میگم بچه‌ها که تیر کمان مرا کشته که تو فنگچا مرا کشته که مشت که تو خونپزی که کل چیز نمی بچه‌ای که داخل لایف نیمار مورسای داره اینا میبرم که مشت که تو خونپزی که کل چیز که پستول مرا کشته و ما به این خاطر دلم درد میکنه به این خاطر مثلا برای ما بد نمیخوره به خاطر کولش که مثلا دیگه خاطر ما کدام غرور ندارم که میکنم پلیر خوب است ما گپس خان و د پولی غرورش ما کدام ادعا ندارم که بهترین پلیر هستم خب گروم است یکی نه یکی باید یکی نه یکی میای میزنه میخوره اکبر اندیس مثلا یک روز آقا ما رزد نوش جانش آمد ما رزد و خودت میگی اکبر اندیس که داخل کلان ما بود فعلا داخل کلان خودت رفته داخل تیم تا میشناسه و د پولی ازو آلیو که ما زد آلو که مرا زد او بهترین پلیر شد یا اگه مرا زد بهترین پلیر زد نه یک گیم است یک نفری که رو میزنه منظور بیخی دیگه چیز است یعنی یک دونه ویدیوی ما دست البته ویدیو رو خالصا نمی‌شون اشتباه فکر کرده بودم یک دونه ویدیوی ما حساب ما فکر کردم که اون ویدیوی دخترم همین کوریگانه این ویدیو رو فکر کردم تو خودت انداختی یعنی منظور من یعنی ویدیوهای شما در پیش ما بود حتی از پاتریک است مثلا از خودت است کل ویدیوها هست ما مثلا این کارا نکردیم برای چند نفر گفت دیگه ویدیوهاش نفر کنیم نه این کارا نمیکنیم دیگه از ما اون که دیدم سایکو بابا شهرام سایکو خود تو اندیوالت گفت که نمی کارو بگی بکو انمی ویدیوشون پارت تو کارا نکردی اومدی از که کارو بهتر کردی 4 تا گپس خان زدی خودم به هر صورت خودت خب مثلا هر روز داخل استریم مثلا لایف میایم لایف داخل استریم کلگی میبینم مثلا لایو استریم هست تا بالا کلگی از اکثر سعی میکنه کیفیت لایف تا ویدیوهایی که من روزانه پست میکنم چقدر فرق داره مثلا نیمال که ما تو گپ میزنیم از ما کل وقت ریکارد است یعنی یک مکمل یک بخش دیگه به ریکاردینگ موندیم هر داخل گیمی که بازی میکنم به 1080 پیکسل کوالیتی 60 فریمز و پاک صفا ریکارد میکنم چرا که سبا اگه کدام گیم میزدیم کدام چیز میکردیم باز کل از ریکاردینگش پیش ما سیو باشه اگه ما اونمو ویدیو رو پست کنم اگه تو یک دانه ویدیو هم در کل وقت دیده باشی میفهمی که ویدیوهایی که ما پست میکنم کیفیتش خیلی زیاد بهتر است از چیزی که داخل استریم است و ویدیویی که نفر پست کرده و ویدیو از کیفیتش خیلی زیاد خراب است کیفیتش 720 پیکسل است تقریبا اگه ما رو از طرف خود پست میکردیم یا دو چنل خود پست میکردیم چرا نمور اچ دی پست نمیکردم من دیوانه هستم یک ویدیو کیفیتش کم است رو بگیرم پست کنم یک 4 تا ببینید 4 تا لایک هم نکنه که کیفیت ازی خراب است خود اچ دی پست میکردم نه اولش کیفیت ویدیو خراب است سه بابا اولش کیفیتش دوم چینل به نام ادریس افشار است به نام من است به نام ادریس شریفی است سیوم ما وقت نگفتین که چینل از ماست من چی ضرورت دارم برم یک چینل دیگه جور کنم از طرف یک نفر دیگه اگه من خواست باشم یک چینل دیگه جور کنم داخل استریم بچه‌ها رو میگم بچه‌ها میگم چینل ما جور کردیم به خدا کاکا بچه‌ها هستن که میال بگم جور کنیم کلی میره سابسکرایب میکنیم میگن لال ادریس حمایت میکنیم یا نه با کدام دلیل فکر میکنیم یک مجبوریت دارم برم یک چینل دیگه جور کنم و خپ چوب دو یگان کلیپا رو پرتم میخوایم یعنی چی معنا میتونه نظر که کار میکنم خب ام چیزی که برای من مثلا همین یعنی کسایی از داخل کلان خودتان بود بچه‌ای گروه برای من ویدیو رو بگیرن و شاید باورت نشه از نمی داخل کلان خود نفر ویدیو رو برای من رای کرده خیلی رفت ویدیو کرده باور چی بود تیر شد خیر است ما کردی بچه زیاد چالش زدیم داخل استریم بیرون استریم کردیشان کارنتیت زدیم میار زدیم گیم زدیم گیم است برد باخت داره انال ما خودت هم کارنتیت با اسنایپر بازی میکنیم و د پولی ازو اگه خودت بردی یا ما بردم چالش است بچه دوستانه است اسپیشن خواهش میکنم داخل استریم مثلا اگه ما بردم مثلا شهرام جان شما حق نداری توهین کنید چرا که یک چالش است یک بازی است که گیم است که دیگه میزیم یا اگه شهرام جان بود نوش جانش بچهای نم خمیال برش میگم
کاکا بچه است امید خوب گیم میزنه، اگه برد نوش جانش میبره و دید از ما کنم چیز کم نمیشه، چرا که ما سالهای سال داخل استریم داخل گیم باختیم. چالش است دوستانه است، کدام گپ نیست، کدام چیز نو نیست و ما با بالا که خودت شوق داری مثلا میخوای یک گیم بزنی یا به چالش باشه یا به دوستانه باشه، هر قسمش که باشه. ما واقعا دیدم که خودت مثلا شوقی چالش هستی و میخوای یک میدان تیدیم کنیم و بزنی. خیر ما کردید بازی میکنم داخل تیدیم اسنایپر تا بگی این 24 تا با کلاه و زری از داخل چی نگی 5 راوند بازی میکنیم تک به تک. ما خودت میسیرم گل کنیم یک دقیقه. چالش ای رقم میزنیم یک دقیقه بجن فقط یک دقیقه میبخشید. الو میشنی بابا؟ میشنم ایده جان. سعی خود چلنج چون امرا هم در ویدیو گفته بودم چلنج میزنیم اسکواد یار نمی یک اسم میزنیم هر کی که بود در باخت خلاص. بابا انال خاطر که اون دختر را که بردی و میخوای یک بار آخر اصلا انتقام بگیره. خب ما که از دخترش کدام مشکل ندارم. ما که از دختر تک تنها میرم تک تنها سولو بازی میکنم. دیگه کوریگان قند اینا ما خودم باور کو یعنی بایس یک دختر خانم برات خیلی زیاد احترام دارم و اگه ما میفهمیدم که ادریشان مثلا کلیپ پست میکنه کلیپ سر خود بر میخوره به خودم نمیموندم میشه اونمو سات که پست کرده بود. اگه تو برام مسیج میکردی یا به دنیا ادمن مون مسیج میکردی اون کلیپ سرش پاک میکنه میشنیم اون که کلیپ تو شو یا خودت خفه شوی. چرا که من داخل استریم به خاطر از این میایم که یک ساتری یک سرگرمی برای بچه‌ها جور شه و خدای نخواسته بین نمیام که یک نفر یک میدان گیم کنیم و میزنه با سبا روز برازو مثلا کدام نقص برسه و یک 4 نفر رو کوم چیز خراب و بد بگه. دیگه ما اسپیش شخصا معذرت میخوایم کوریگان قند به خاطر از او. خودت خیلی مقبول بازی میکنی در بین دخترها کسایی که خصوصا در موبایل بازی میکنه، یعنی یکی از پلیرایی هستی که من خیلی زیاد برش احترام دارم. خیلی مقبول بازی کردی، یعنی من دو نه خودت هکر گفتم نه کدام چیز دیگه، چرا که خیلی مقبول بازی کردی و یک پرو پلیر از اون بازیش فهمیده میشه و به خاطر از کلیپ ما اسپیشل معذرت میخوایم. کلیپ ما پستم نکرده بودم دیگه. شهرام قند ما اسکواد به اسکواد کردید نمیزنم به خاطر که ما کدام اسکواد چالنجی نه برای جور کردیم نه کدام اسکواد چالنجی دارم و اگه چالش است خودم هستم اینه لالای قند اگه میخوای در مقابلت هستم اسنایپر تبیگی ما تو میریم تک به تک داخل میدان مدرایم دونموچ بازی میکنیم. من نه کدام اسکواد چالنجی دارم و نه مثلا تیم ما کس متشکل است تقریبا 10 20 نفر از هر روز هر شوار نفر می باشه. اگه بازی میکنی خودم در مقابلت تک به تک بازی میکنم. در غیر از بابا من نه کدام اسکواد کردش تمرین کردیم نه کدام اسکواد ترنینگ دادیم و نه کدام چیزی که اگه یارم میزنی کردید میزنم اسنایپرم میزنی کردید میزنم. تک به تک بازی میکنیم. چند میدان 5 میدان بازی میکنیم 3 میدان بردی نوش جانت. اینیوم از چالش در غیر از بابا اسکواد به اسکواد من نمیزنم دیگه، چرا که چالش بین ما و دوستک دیگه اسکواد به نظر من خیلی چیز اضافی زده بینشون. ام رقم ایدریس جان سوالی که برات گفتم داخل ویدیو چون از من اسکواد رو کلش بخینم تو آماده است. از من داخل کلان ما تقریبا یکان 35 نفر تقریبا نام است. تگو شهرام قند آله دای تو چی است؟ تو مثلا تو خوب ویدیو جور نکردی که ولی مثلا کس خود زیر ویدیو تو نامد بر تو کامنت نکرد که اسکواد فردین قادری یا اسکواد ادریس شریفی از اسکواد تو کده بهتر است. نه آمدن گفتن فردین قادری یا ادریس شریفی از تو کده خوبتر بازی میکنه. به این خاطر مستقیم ما را گفتن که تو بهتر هستیم و داخل چالش هم کس یعنی اسکواد ما هیچ کدام نقش نداره. من مثلا کی بیارم پاتریک کس لایف نمیبینه اونم شاید حق خود روشن کنه تق کرد چات دیتا گوره کی میفهمه. نه یا اگه مثلا ملک بیارم شاید بازپسان بچه‌ها بگن کدام حق داشته ترمیناتور هم چنان دیگه. از ما داخل لایف است یعنی میگه داخل استریم است کلی گیم پلی مرا میبینه و خودتون لایو استریم تو روشن کو برای بچه‌ها کنموجا باز ببینن تا اما بچه‌ها روان میکنن که برن یک لایک هم کنن و اگه میزنی خب ام 24 کار 98 ای آر من خودم تگ به تگ در مقابلت میزنم. اسکواد با من نمیزنم چرا که اگه درست سایز تا ایدریس جان سایز ای آر میزنه ما ای آر دلت هر چی گرفت. خب باز ام4 یک تو فنگ خیلی میگی بختر که من دلت که فور میگیری دلت که گروزا میگیری دلت اسکایس میگیری دلت که کارنایتیت میگیری ایداپیم میگیری هر چی گرفتی میگی کل فنگ و هر چی دیگه تمام میگی بزن به خاطر گروزا با د 3 مرمی گروزا د 3 مرمی میکشه د 3 مرمی فکس د 3 مرمی زیاتر هم نه و گروزا بگی خود ما پنگم بلند است و نه از ما باز پنگم بلند است با خیلی بیا داسیا مثلا
پنگ ما 100 نه دیگه من خودم آلمان هستم مدرسه کای مدرسه فنگ ما 120 است از تو 20 است ما بردگم تا مریم د جان تو برسه تو وقت مر ناک کردی ورم سگنه خدا یار اینا ما مدرسه بخوایم اینا لگه ما حالا سایکو حالا امی قانونی سایکو خب سایکو بابا شرم اینمی قانونی اینمی داخل گیم که هست که اینمی فایت کردن یعنی چالش که چی رو میخوای به اسواد برسونی میکنی نشانت ایمت چقدر خوب است و به نظر من اسنایپر بهترینش نیست چرا که یک مرمی یا تو میزنی یا من میزنم ده یک مرمی یعنی نه پنگ دی تاثیر داره هیچ کدام چیز دیگه نه اگه مرمی تو خورد من آکمش مگه مرمی میخورد تو میموری به نظر من اگه میزنی خو 24 بزنی ایدی جان امی راستی شما راستی بندی ولی وطن داریش من این اسنایپر ما صفر است یعنی میار میگیریم یک روزا را تو یک روزا تمام میگیرم فهمیدی و نموش میریم پای را میزنیم بسم الله اکبر هر کس وجود در کس وقت بالاخره با دیگه شب بیاز این انداخت است این مردم افغانستان کس خدای ارجانشان دو خدا خصت بیست میزنن یعنی من کامنتار اگه سعی کنی فقط گرگ دم برای استان خودشان دیگه اونجا میریم بالاخره چی شده توکل به خدا خانال باز گروزای تا نال باز گروزای تا خصایص خیر است خیر برو تو چی بگی خیر است تو گروزا بگی من فرم چی تو فرم بگی من گروزا میگم چه فرق میکنه خیر برو من اسکایس میگم تو چی بگی تو فرم بگی بابا برو گروزای تا بگی بیا ترمیناتور بیا رو مجور بیا باشه دقیقاً وقت میکنه تا دیوال ما بیای باشه ترمیناتور آنلاین شو ترمیناتور ام 416 بخاطر خوب بود که دمیجش هم کمتر بود یعنی تا 3 مرمی ناخت میکرد به نظر من خیلی خوب بود چرا که پنگ خیلی مشکل داره خیر ترمیناتور آنلاین شو بیا هم درون خب گروزای تو خیلی بابا 30 مرمی بگیره 40 مرمی نگی از من چرا که ندارم 40 مرمی شه چطور گفتم گروزای تا خیلی 30 مرمی بگی بخاطر که من اکستندد مگش ندارم باش کوریگان چی میگه سلام کوری سلام علیکم سلام علیکم سلام برای جان خوب هستی؟ قربانت کوریگان عزیز تشکر خودت خوب هستی؟ یا تشکر زنده باشی من نفهمیدم من باید خودت هستم خیلی مزایم سلام میشم اصلیم شرم درسته؟ اوکی کوریگان قناه میبینیم سایسته کوری جان سایسته یا فقط من میخواستم پرسان کنم ایار است یا اسنایپ؟ ایار است تو تک با تک میزنیم کوری جان خواه تک بتک؟ تک با تک ما بیدیس میزنیم خودت میزنی؟ من خودم میزنم من چطور؟ ایدیس جان یک تک به تک امروی من دوستانه میزنی؟ چرا نه پس آن بازد من میزنی کوریگان خیلی چرا نه؟ مقصد کلگی اثر دوستان میکنی؟ باشان بگو حتر نیست که دیگه رسای کسی برو با او ویدیو را سر از بچه برای دلیت کردم تشویش نکن یا کما که دیگه خود چون ما صبح از خواب هستم کلگی آمد برنامه بیم تو ویدیو ما با خودت باور نمیکردم بسیار از سالم خراب شده ایتس اوکی خیر جانت جور باشه یا میبینیم بچه مرتضی جان کوریگان خیلی میبینیم باش که ما دیوال رو اینوایت کنم قربانت خداحافظ سلام ادریس جان سلام با مرتضی خوب هستی بابا بخیر قربانت تشکر سلامت باشی و باش میگن دیوال ما رو اینوایت کنم مرتضی جان خیلی میبینیم بابا فعلا خیلی لاله مشارم که من کار دارم قربانت بابا جان تشکر خدا باش که من تیم بیت ما رو خیلی اینوایت کنم بابا بطلب میشه که چی جور کنه اینی رو اد فرندش کو فهمیدی اد فرندش که کدی باز روم جور میکنن اینوایت میکنن Hello guys, what's up? اینستاگرام هم دارن اد کو شهرام اد کو بابا سلام لالا خوب هستی ما برات ریکوست کردم برو با جور کن وایت سایز ریکوست چه قبول کردی بابا ما برش ریکوست کردم بیا بابا تو ریکوست کردی برش سایز جان ما برش ریکوست کردم برات راون کرد سایت ترمیناتور قبول کردی ریکوست چه بیا خیلی